سلام مجدد دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. در خدمتتون هستم با یک پارت دیگه از کالوکیشن های آزمون آیلتس در مبحث اسپیکینگ و رایتینگ و امروز هم میخوایم همون ترکیب ورب و نام رو با هم دیگه بررسی کنیم. قبل از هر چیز خوشحال میشم چنل رو سابسکرایب کنین و ما رو به دوستانتون معرفی کنین. ویدیو رو اگه خوشتون اومد لایک کنین و کامنت هم فراموش نکنین. اولین کالوکیشن ما مربوط به نتیجه گیری هستش. خب نتیجه گیری conclusion و به عنوان فعل اگه بخوایم استفاده کنیم draw conclusion یعنی نتیجه گیری کردن. مثلا the only conclusion which can be drawn from the available evidence is that making public transport free for all users is hugely advantageous. خب آقا تنها نتیجه گیری که ما میتونیم بکنیم از شواهد موجود چیه؟ is that making public transport free for all users is hugely advantageous. این واژه hugely رو دقت کنین. جایی که میخواین در مورد پرسود بودن یک چیز صحبت کنین میتونیم بگین hugely advantageous. واژه بعدی ما دونیت کردن هست. donate money که معمولاً به چریتی و اینجور چیزها میشه. بریم یه مثال بررسی کنیم و لغات خیلی خوبی هم داریم در این مثال. Members of the public regularly donate huge amounts of money. ببینید huge amounts of مبلغ قابل توجهی to charities in response to appeals and fundraising campaigns. خب fundraising campaigns کمپین هایی هستن که پول جمع میکنن برای کمک کردن به خیریه. appeal یکی از معانیش درخواست کردن هستش. در پاسخ in response to در پاسخ به درخواست هایی که میشه یا fundraising campaigns. The charities which tend to be most successful are those supporting children with serious medical conditions. خب واژه بعدی ما مربوط به بیزنس هست. To do business. To do business یعنی تجارت کردن، بیزنس داشتن. مثلا anyone wishing to do business abroad needs a working knowledge of at least one foreign language and a great deal of sensitivity to cultural differences. آقا کسی که میخواد بیزنسی راه اندازی کنه، تجارت کنه در خارج از کشور، باید اون دانش کاری رو داشته باشه که حداقل یه زبان خارجی بدونه و خیلی and a great deal of sensitivity to cultural differences و به تفاوت‌های فرهنگی خیلی حساس باشه. کالوکیشن بعدی ما do harm than good برای موقعی هست که در مورد یه چیزی داریم صحبت میکنیم، میگیم آقا بیشتر از این که منفعت داشته باشه ضرر داره. do harm more than good یا do more harm than good، هر جفتش درسته. مثلا parents often prefer not to interfere in the private lives of their adolescent children. They are perhaps afraid of doing more harm than good. یعنی اونا نگرانن، میترسن که بیشتر از این که در واقع به نفع کار خوبی کرده باشن بیشتر آسیب برسونن. do more harm than good. کالوکیشن بعدی ما to declare war اعلان جنگ کردن. to declare war. There are several reasons why sovereign countries declare war on each other. However, in most cases territorial ambition or the desire to control valuable resources are factors. خب territorial ambition یعنی چی؟ یعنی اون ولع قلمرو طلبی، اون حس قلمرو طلبی که برن حمله کنن، در واقع خاکشون رو گسترش بدن. or the desire to control valuable resources در دست گرفتن منابع با ارزش یک کشور. اینا میتونه فاکتورهایی باشه که باعث در واقع اعلان جنگ میشه. یه چند تا کالوکیشن در ارتباط با اکسپرس داریم.
ما یه جا هست ترسمون رو اعلام میکنیم که در این شرایط میگیم express the fear و میتونیم مثلا اینو رو ربط بدیم به دانشمندان، محققین و بگیم که مثلا آقا محققین این نگرانی رو ابراز میکنن که مثلا چاقی در 20 سال آینده 70% کودکان رو در بر میگیره. ما میتونیم از express the fear استفاده کنیم. مثلا many experts express the fear that genetically modified crops will eventually damage our ability to produce enough food. حالا یه جا هست شما نگرانیتون رو دارین بیان میکنین که اون موقع ما باید بگیم express concern. To express concern. مثلا a recent television news item included an interview with a dentist who wished to express concern that the huge amount of sugar in children's diet was causing tooth decay and having a significant impact on their long-term health. آقا یه اخبار تلویزیونی اخیراً اعلام کرده بود یه مصاحبه‌ای با یه دنتیست داشت که who wished to express concern خیلی به دنبال این بود که نگرانیش رو ابراز کنه در مورد چی؟ که مصرف شکر خیلی زیاده در بچه ها و موجب توف دکی میشه، پوسیده شدن دندان و میتونه تاثیر زیادی هم داشته باشه بر روی سلامتیشون در طولانی مدت. خب حالا ما یه جا هست امیدواریمون رو اعلام میکنیم، اونجا باید بگیم express the hope. مثلا authors of children's literature often express the hope. یعنی این امیدواری رو اعلام میکنن، بیان میکنن that primary school teachers will encourage their pupils to read as widely as possible. خب پس سه تا کالوکیشن در ارتباط با express داشتیم: express the fear, express concern و express the hope. خب کالوکیشن بعدی ما extol the virtues. extol the virtues of something. وقتی شما میایین محاسن یک چیز رو تحسین میکنین. extol میشه تحسین کردن. اصلا کالوکیشن خیلی قشنگیه، توی رایتینگ استفاده کنین خیلی تاثیرگذار هستش. مثلا موقعی هستش که دارین میگین یک سری از افراد مثلا مزایای فلان چیز یا صفات خوب فلان چیز رو خیلی تحسین میکنن. Many extol the virtues of going to bed and getting up early. همینطور تو سپیکینگتون هم میتونید استفاده کنید. کالوکیشن بعدی ما earn a living. earn a living یعنی چی؟ یعنی یه حقوق بخور نمیر داشتن، یعنی بتونین از پس هزینه های اولیه زندگی بر بیاین. مثلا some workers earn a living in the so-called black economy. This is rarely through choice, as although they do not pay taxes, they are not entitled to sickness benefit or any other legal protection. They are not entitled to یعنی مستحق فلان چیز نیستن. خب some workers earn a living in the so-called black economy. پس earn a living یعنی حالا حداقل حقوق رو داشتن. کالوکیشن بعدی ما موقعی هست که میگیم فراتر از انتظار باشه. To exceed expectations. To exceed expectations. مثلا when charities appeal for donations after a humanitarian crisis, the response often exceeds their expectations. When faced with the suffering of fellow humans, many of us give generously. یعنی وقتی این چریتی ها، وقتی مؤسسین خیریه درخواست دونیشن میکنن، وقتی یک بحران انسانی اتفاق میفته، پاسخی که مردم میدن فراتر از حد انتظارات اونهاست. و وقتی when faced with the suffering of fellow humans, many of us give generously. یعنی خیلی از ما وقتی میبینیم که هم نوعمون داره عذاب میکشه، خیلی سخاوتمندانه بخشش میکنیم. کالوکیشن بعدی ما بچه ها برای ریشه‌کن کردن هست، ریشه‌کن کردن فقر. To eradicate poverty.
to eradicate poverty. مثلا it should be the aim of the United Nations, the World Health Organization, and all other multinational bodies to eradicate poverty within the next decade. ریشه کن کنن فقر رو. کالوکیشن بعدی ما to face a bleak future. To face a bleak future. موقعی که در مورد آینده داریم با یک بدبینی نگاه میکنیم و از نظر ما تیره و تار هست آینده، بلیک هست، و وقتی میخوایم بریم بگیم روبرو میشیم با آینده ای که تیره و تار هست میگیم face a bleak future. مثلا as we use up our natural resources and struggle to find new forms of energy, our species probably faces a bleak future unless we can quickly find alternatives or change our energy hungry lifestyles. واژه انرژی هنگری لایف استایل واژه خیلی قشنگیه. وقتی دارین در مورد مشکلات زیست محیطی صحبت میکنین میتونین از این کالوکیشن استفاده کنین و معمولا تو رایتینگ هم خیلی استفاده میشه. پس میتونین بگین آقا انرژی هنگری لایف استایل ما باعث شده که این همه کره زمین به مشکل بخوره از بس که هی انرژی مصرف میکنیم. کالوکیشن بعدی ما روبرو شدن با یک چالش هست. To face challenge. مثال Some 18-year-olds decide to take a gap year after finishing school in order to face challenges and hopefully broaden their horizons. یعنی افق دیدشون رو گسترده کنن، دیدشون رو باز کنن. خب واژه بعدی کالوکیشن بعدی ما to face the consequences of something، یعنی عواقب یک چیز روبرو شدن با عواقب یک چیز. مثلا criminals who are caught have to face the consequences of their actions. مجرمینی که دستگیر شدن باید با عواقب کارشون روبرو بشن. They may be sentenced to a period in prison. ممکنه محکوم به زندان بشن depending on the severity of the offense. بستگی حالا به اون شدت جرمشون داره. کالوکیشن بعدی ما بچه ها to feel guilt، احساس گناه کردن. Most of those living in economically advanced countries claim to feel guilt about having such an abundance of food when some living in poor regions are facing starvation. یعنی خیلی از اون افرادی که در کشورهایی که از نظر اقتصادی پیشرفته هستن زندگی میکنن این ادعا رو دارن که احساس گناه میکنن در مورد این همه وفور غذایی که دارن. abundance of food یعنی وفور غذا، در حالی که when some living in poor regions، کسایی که در مناطق فقیر زندگی میکنن are facing starvation، با در واقع گرسنگی و اینها کلنجار میرن. خب واژه بعدی ما کالوکیشن بعدی ما to give advice هست. give advice. Most human beings are relatively good at giving advice. Unfortunately, many of us are not so skilled at taking it. بچه give us advice، نصیحت دادن به کسی. take advice، نصیحت رو پذیرفتن، گرفتن یا گوش دادن به نصیحت کسی. و کالوکیشن آخر ما در این پارت give up hope هست، یعنی امیدمون رو دیگه از دست بدیم، بذاریم کنار، امیدوار نباشیم. The most successful individuals are those who possess grit and determination. موفق ترین افراد اونایی هستن که در واقع اراده و اینها دارن، determination دارن، مصمم هستن. They they'll if ever give up hope and are convinced of their ability to prosper and thrive. Prosper and thrive هر دو به معنای پیشرفت داشتن هستش. به ندرت پیش میاد که امیدشون رو از دست بدن و متقاعد و مطمئنن and are convinced of their ability to prosper and thrive. خب این هم از این پارت دوستان عزیز. کالوکیشن ورب ناون رو با هم دیگه کار کردیم در پارت دوم که امیدوارم براتون مفید بوده باشه. تا پارت بعد، خدا نگهدار.